است. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. بیگمان کسانی را که غیر از الله می‌خوانید بندگانی همچون شما هستند، پس آنها را در گرفتاری ها بخوانید. اگر راست میگویید باید شما را اجابت کنند. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. آیا پاهایی دارند که با آن راه بروند؟ یا دستهایی دارند که با آن کاری انجام دهند؟ یا چشمانی دارند که با آن ببینند؟ آیا گوشهایی دارند که با آن بشنوند؟ ای پیامبر، به مشرکین بگو شریکانتان را بخوانید، سپس علیه من تدبیر و نیرنگ کنید و مرا مهلت ندهید.